اگه میخوای پولتو هدر ندی حتما قبل از خرید S25 اولترای هولوش 120 میلیونی این ویدیو رو ببین. قراره با هم به این سوال جواب بدیم که آیا سامسونگ امسال ما رو ناامید کرده یا نکرده. بزن بریم. آقا سلام و درود. بعدش سلام خیلی و خوش خیلی اومدید. درود دیگر. آقا یه نکته ای رو من به بچه‌ها بگم، شاید با توجه به تیتر ویدیو فکر کنن که فقط ما قراره منفی نگاه بکنیم به S25 اولترا. نه اصلا در صورتی آلفا که تکیه اصلا اینجوری نیستن. آلفا میدونن تکیه که آقا اینجوری ما نیستن. چیز راست رو میگیم، حقیقت رو دقیقاً. میگیم، کسی گول نمیزنیم. بررسی چون سامسونگ دقیق اسپانسر می‌کنیم. نشده. هر وقت سامسونگ اسپانسر شد ما دروغ میگیم. آره. و اومدیم که بخش بررسی جزئی و دقیق با هم داشته باشیم. توی ویدیوی کلی بررسی که داشتیم اینجا این بالا هم میاد، میتونید یه سر بهش بزنید. گفتیم که یه اپیزود بررسی دقیق‌تر واسهتون میسازیم و بدون معطلی می‌خوایم بریم سراغ S25 اولترایی که خیلی حرف راجبش هست. آره ما توی این ویدیو قراره به چند تا بخش به صورت تخصصی تر نسبت به این گوشی واکنش بدیم و مشخصاتش رو بگیم و نظر آلفاتک رو در نهایت بگیم که آقا این گوشی چیه. تو بخش طراحی، بخش صفحه نمایش، بخش سی پی یو و بخش شارژ و باتری و یک مقدارم بخش مقاومت و کلا اجزای داخل که آقا اصلا این گوشی چی است. امیر اول کار بریم سراغ بخش طراحی. بله. بخش طراحی که اگر ویدیو این بالا رو دیده باشید متوجه شدید دیگه، قطعا هم خب آره ندیده باشید دیگه میدونید S25 اولترا دیگه چه شکلیه. طراحی پرچم‌دارتور به ما نمیده. این حسو به ما نمیده. صفحه های گرد و صفحه‌اش که گرد نمیشه. همین لبه های گرد و تنها فرقی که نسبت به S24 کرده با همون پنله یک مقدار باریکتر شده و 6 و 8 اینچی شده 6 و 9 اینچی. بدنه گفته که تیتانیوم گرید 5 و چیزی که توی این گوشی خیلی خیلی توی ذوق میزنه قلمش، جنس قلمش و دوربینش و اون محافظ کننده و اون قاب دور دوربینش، دره که نه دره پشتش و صفحه نمایش و محافظ کننده صفحه نمایشش. اولین چیزی که خیلی مهمه غیر از اینا یه IP68 داریم. IP68ی که توی این ویدیو هم بهتون گفتیم ما توی آیفون ها و بیشتر پرچم‌دارا IP69 داریم. نه آیفون ها رو نداریم، پرچم‌دارای دیگر رو داریم. توی اون ویدیو هم ما اشتباه گفتیم، یکی از بچه‌ها لطف کرد کامنت گذاشت آیفون IP68. اما توی یه سری مدل های وان پلاس و گوشی های پرچم‌دار دیگه ما IP69 رو داریم، بعضا IP69 کی رو داریم. آره و دمتون گرم که اینو تو کامنت ها بهمون گفتید. اگه میبینید جای ما داریم اشتباه میکنیم تو کامنت ها بذارید، اصلا اشکالی نداره، ما هم از شما یاد میگیریم. و نکته دیگه ای که توی طراحی ما میتونیم بهش بپردازیم، همونطور که مجید گفت لبه ها گرد شده و بدنه هم تخت شده و این باعث میشه که وقتی که شما گوشی رو تو دست میگیرید اون لیز خوردن کمتر بشه و گوشی خوش دست‌تر میشه. آره. و یه مقداری هم سبک‌تر شده این گوشی که حس بهتری رو میده. هولوش فکر کنم زیر 20 گرم دقیقش یادم نیست که سبک‌تر شده از S25. بریم سراغ نقاط ضعفش. نقاط ضعف طراحیش آره دیگه یکی قلم بود، قلمو من میگم بیرون زدگی داره، بلوتوث نداره دیگه، باتری نداره دیگه و تنها چیزی که این قلم داره و خود سامسونگ هم گفته این که آقا 1% کاربرا بیشتر استفاده نمیکنن از این دگمه و نمیدونم بلوتوث و نمیدونم اینجوری صحبت تاچ از راه دورش. بله. و گفتیم حذفش بکنیم و یک مقدارم شاید وزنش هم سبکتر شده باشه ولی جنس بدنه فوق العاده ضعیفی داره. خودتون دارید میبینید به راحتی داره میشکنه و از نظر خود طراحی ظاهری هم وقتی میذاری داخل خود گوشی یک مقدار بیرون زدگی داره که یک مقداری توی ذوق میاد و وقتی که گوشی میفته پایین این کامل در میاد و توی ذوقه. چیزی که توی طراحیش هم هست اینم بهتون بگیم که فقط فریم این گوشی تیتانیومه. بله. و دکمه از جنس تیتانیوم نیست، در به پشت از جنس تیتانیوم نیست. نکته‌ای هم که راجع به اون به اصطلاح اسپن خود سامسونگ هست اینه که دیگه ریموت شاتر هم نیست. با حذف بلوتوثی که مجید گفت دیگه ریموت شاتر هم ما نداریم و قاعدتاً همچین چیزایی رو وقتی میاد حذف میکنه باید هزینه هم بیاد پایین‌تر، در صورتی که ما همچین چیزی رو نداشتیم. بله. این از بخش طراحی. توی بخش دوربین چی؟ دوربینش رو دقیق براتون نگفتیم. این رینگای دورش انگار قشنگ یک محافظ لنزه. بله. و به راحتی همونجور که الان دارید میبینید به راحتی داره کنده میشه. قشنگ با چسب رازی چسبوندن. یه جوری یا چسب رازی چسبوندن و واقعا این به نظر منی که آقا تخصصم توی این حوزه است واقعا نکته خیلی منفیه.
و نباید به این راحتی جدا بشه. گرچه که در ادامه الان هم می‌خوایم براتون بذاریم آخر سر بهتون میگیم که آقا گوشی رو میندازه، ببینید که آقا چه اتفاقی براش میفته. حالا فاصلهش چقدره؟ فاصله که آقا مثلا گوشی دستتونه دارین با تلفن حرف میزنین، از اون فاصله از رو پشت لبه ها میندازه، دیگه خودتون متوجه میشید که آقا این گوشی مشکلش چیه. بریم سراغ بخش بعدی، بخش صفحه نمایش. بخشی که خیلی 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 تکراریه. بله خیلی تکراریه، همون جنس، دقیقاً همون جوریه. بازم دالبی ویژن رو ما نداریم و بیشینه روشنایی که دادن 2600 نیته 2600 نیته، اما طبق بررسی‌هایی که شده و آمارش هم شما دارید می‌بینید عملکرد ضعیف‌تری رو نسبت به رقباش داره و مخصوصا نسبت به 16 پروی مکس که رقیب به شدت جدیشه روشنایی خیلی کمتری داره. اما نکته مثبتی که ما اینجا داریم اون رفلکت نوری کمتری رو ما توی صفحه نمایش S25 اولترا نسبت به نسل قبلی خودش داریم و حس بهتری رو هم توی استفاده داریم، چون صفحه نمایش کاملا تخت حاشیه‌ای مقداری کمتر شده با اینکه اندازه صفحه نمایش یکیه با S24 اولترا، اما تجربه استفاده بهتری رو میتونید ازش داشته باشید. و تنها فرقی هم که این صفحه نمایش کرده آقا گفته که 0 تا 120 هرتز رو ساپورت می‌کنه. یعنی شما اگر یه جایی باشی که حالا مثلا تو وب داری استفاده می‌کنی یهو فکر می‌کنی فریز شده و این خودش یه نکته خیلی مثبتیه. توی مصرف باتری خیلی کمکمون میکنه و قشنگ اون حالت ادپتیوش برای رفرش ریت به خوبی عمل میکنه و توی بهینه سازی مصرف باتریش هم کمک میکنه. توی صفحه نمایشش تنها چیزی که میمونه همون گوریلا گلسه که استفاده کرده و آرمور توه که مقاومت به شدت خوبی داره. بیشینه‌ای که خیلی توی تستا واقعا خوب عمل کرده. بیشینه‌ای که داره اصلا خودش هم گفته تا 20 سانت بیفته روی بتون همون جون سالم به در میبره، مشکلی براش پیش نمیاد. یه مقایسه ریز هم هر دفعه ما توی بخشا انجام میدیم. الان توی روشنایی، تو بیشینه روشنایی تو حالت اتوماتیک ما رتبه‌ای که سایت GSM داده برای S25 اولترا رتبه 5مه. رتبه‌های بالاتر، گوشای بالاتر چی ان؟ پیکسل 9 پرو ایکسل 2360 تا، ویوو X200 پرو 1800 تا، آیفون 16 1796 تا، S24 اولترا 1447 تا و خود S25 1417 تا و گوشی‌های بعدی هم اوپو فایند X8 پرو و هواوی پیور 70 اولترا که خب پس رفت جزئی رو داشتیم دیگه نسبت به نسل قبلیش، یعنی نمیدونم سر چی، شاید به خاطر همین انعکاس نور و اینا باشه، شاید نمیدونم. چیز خاص دیگه برای این صفحه نمایش نمیمونه و خب میگم آخر ویدیو هم یه ویدیو تست هست که طرف گوشی رو میندازه و قشنگ دیگه متوجه میشه آقا گوشی اوکیه، از اون نظری که آقا اج بوده و ضربه پذیر بوده و میشکسته و اینا، دیگه با خیال خیلی خیلی راحت میتونیم این گوشی رو داشته باشی و از نظر ضربه پذیری دیگه خیالت راحت باشه. بریم سراغ بخش بعدی امیر. بخش بعدی که چی نیست جز باتری که ما اینجا همچنان ظرفیت 5000 رو داریم، دقیقاً عین نسل قبلی. یه آداپتور 45 واتی رو داریم که همچنان در جعبه نیست و ظاهراً نخواهد بود و نکته منفی که توی پارسال هم داشتیم کابلی بود که توی باکس استفاده میشه. کابلی که میتونیم استفاده بکنیم قاعدتاً باید 45 وات ساپورت باشه، اما کابلی که درون جعبه برای ما سامسونگ قرار داده 3 آمپره که هول و هوش 37 وات میشه تقریبا و سرعت شارژ ماکسیموم 45 واتی رو به ما نمیده و نمیدونیم که برای چی همچین کاری رو داره میکنه سامسونگ. به نسبت رقباش هم بخوایم بررسی داشته باشیم به چه صورته بهترین باتری رو واقعا داره توی پرچم داره. حالا رتبه‌های بعدی اصلا کلا باتری لایف این گوشی 14 ساعت و 49 دقیقه است و اگر مکالمه داشته باشید دقیقش رو بخوام براتون بگم 36 ساعت و 44 دقیقه، برای وبگردی 11 ساعت و 19 دقیقه، برای ویدیو 19 ساعت و 4 دقیقه و برای گیم هم 10 ساعت و 6 دقیقه. گیم باید صبر بکنید، اونایی که گیمرن، اونایی که سی پی یو براشون خیلی مهمه حتما باید صبر بکنید. درسته که قوی ترین سی پی یو اندرویدی حال حاضر دنیا الان توی این گوشی، ولی صبر بکنید حتما بهش میپردازید. رتبه بعدی S24 اولترا با 13 ساعت و 49 دقیقه که اولش 1 ساعت کمتر بوده و پیکسل 9 پرو ایکسل 12 ساعت و 32 دقیقه و چیزی که اینجا خیلی جالبه 16 پرو مکس با باتری 4685 میلی آمپری 17 ساعت و 18 دقیقه به ما
استفاده میده. الان دیگه میتونیم بگیم آقا آیفون اگر میخواید بخرید دیگه مشکل باتری هم نداره. و مصرفات خوبیه دیگه. آخه چه خبره مگه چند ساعت میخواید؟ ولی مشکلی که ما اینجا داریم اینه که آقا چرا نمیرن سمت باتری‌های نسل سیلیکون کربنی که الان ما روی گوشی‌های دیگه داریم میبینیم و ظرفیت‌ها واقعا رفته بالا. 6000 داریم، 6500 داریم. و خب بذار سرعت شارژ هم بگیم. سرعت شارژش هم بگو. آره سرعت شارژ هم خیلی مهمه. توی 30 دقیقه همونطور که خودتون دارید میبینید رتبه اول برای وان پلاس 13 که با باتری 6000 میلی آمپری و یه آداپتور 100 واتی 95% شارژ میکنه. 14 اولترا با باتری 5000 با 90 واتی 93%، پیور 70 5200 با 100 واتی 90%. بقیه گوشی‌ها بیشتر روی اندروید هست و بقیه گوشی‌ها روی 68 و 69 ایناست، ولی خب البته با شارژرهای 80 و 90 وات. ولی خود S25 توی نیم ساعت با 45 وات 72% 5000 رو شارژ میکنه. فول تایمش هم که بخوام بگم رتبه اولش برای پیور 70 اولترا. چرا؟ چون 5200 و اینجا ما توی 48 دقیقه فول شارژ میشه. گوشه بعدی هم که خودتون دارید میبینید S25 اولترا توی هولوش 1 ساعت 59 دقیقه فول شارژ میشه. S24 1 ساعت و 5 دقیقه. پیکسل 9 پرو ایکسل 1 ساعت و 18. 16 پرو مکس 2 ساعت 1 ساعت و 5 ضعیف‌ترین عملکرد سرعت شارژ رو داریم توی 16 پرو مکس و به نظرم کار درستو آیفون میکنه. کار درست رو قطعا آیفون میکنه. یواش یواش داره تغذیه میکنه گوشی رو و این باعث میشه که توی دراز مدت عملکرد سخت افزاری بهتری رو داشته باشیم، ولی خب باید این تکنولوژیشو بیارم بالا دیگه. تا قبل از اینکه بریم سراغ دوربین امیر جان حرفت روی زمین نمونه. بله. سراغ اسپیکرش هم بریم دیگه. بخش کلا یه جورایی بخوام بگم ظاهری تموم میشه. سراغ اسپیکرش هم بخوایم بریم میذاریم دیگه، اسکرین رکوردشو میذاریم. آره خودتون واقعا ببینید چه جوریه و نمراتی که دادن چه شکلیه و هندزفری بذارید. اگر مثلا اونجوری صدای قشنگو نمیشنوید با گوشیتون، هندزفری ایرپاد چیزی بذارید که قشنگ متوجه بشید که صدای کدوم بهتره. اینو دیگه واقعا میذاریم برای شما کامنت کنید. آقا بگو نه S25 بهتر، نه 16 بهتره فلان. دیگه نظرتون رو خودتون آره برامون کامنت کنید. تا اینجا اومدین یه لایک چک کنین توی این ویدیو. بریم بخش دوربین. بریم بخش دوربینی که این بخشو میذارم برای خودت. دست شما در نکنه. من اصلا فقط هر دفعه میام یه چیزی میگم. نه خواهش می‌کنم. توی بخش دوربین طبق اعداد و ارقام بخوایم پیش بریم، اعداد و ارقام تکراری رو ما داریم و حالا می‌خوایم با هم بررسی بکنیم که آیا این تک لنزی که رقمش رفته بالا آیا عملکردش هم متفاوت بوده یا خیلی. توی بررسی کلی بخوایم ببینیم اعداد ارقام همون 250 و دیگه کلا 250 داریم. خب و اون لنز 12 مگاپیکسلی که توی نسل قبلی S24 اولترا توی تلفوتو داشتیم اینجا به 50 مگاپیکسل ارتقا پیدا کرده و توی بقیه لنز ها دقیقاً همون لنز ها استفاده شده. دقیقاً. اما نکته‌ای که هست، پردازنده‌ای که ما توی گوشی استفاده می‌کنیم روی پردازش عکس‌ها به شدت تاثیر میذاره و اینجا تفاوتش رو ما میتونیم نسبت به نسل قبلی یه مقداری ببینیم که عکس‌ها با شارپنس خیلی بهتری به ما خروجیش داده میشه. ولی توی روز نور اوکی. آره. اما توی شب عکس‌ها رو ما قشنگ گذاشتیم واسهتون ببینید. یه مقدار دیتیل حذف میشه، هوش مصنوعی درگیر میشه و عکس‌ها یه مقداری مصنوعی تر میشه اگه خیلی دقت بکنید. جز به جز پیش بریم توی لنز مین، عکسایی که دارید میبینید با لنز 200 مگاپیکسلی کاملا عملکرد خیلی خوبی رو بهمون میده و واقعا راضی کننده است. لنز اولترا وایدم باز به همین صورت عکسای خوبی بهمون میده، دیتیل حفظ میشه، زوم بکنید قشنگ مشخص همه چی و هیچ مشکلی نداره. اما نکته‌ای که بود توی همون عکس برداری در شبه که اونم طبیعیه دیگه، نور کمه، شما داری با یه گوشی عکس برداری می‌کنی. البته نکته حائز اهمیتش و به نظر من عملکرد مثبتش اینه که خب همون که گفتی به اصطلاح عامیانه آقا نویزش کم. ببین برفکی میشه تو شب، ببینی وای چقدر بده و فلان اینا. این نویزه کم شده و شما عکسایی رو داری
که اگر بخوای مقایسه بکنی جذبش میشی. آره. اینجوری بگم توی عکس برداری نمیزنه توی چشمت. شب تو آره، نایت نویز. مودش عکس راضی کننده ای رو بهتون میده. ما داریم دقیق بررسی میکنیم، به خاطر همین میگه مثلا دیتیل حذف میشه. چون خیلی از اما گوشی‌ها این نویز رو دارن و خیلی بده. آره، ولی میارزه این نویز کم کردنه به اون حذف دیتیل میچربه دیگه و عملکرد خیلی خوبی رو داره. و اما نکته ای که ما داریم توی همون ارتقاء 12 مگاپیکسل به 50 مگاپیکسله که آنچنان تفاوتی رو ما نمیبینیم. صرفا یه عدد رفته بالا، عملکرد آنچنان تفاوتی به این حجم تغییر عدده نداره واقعا. و چیز عجیب غریبی رو ما نمیبینیم. عکساش هم که خودتون دارید میبینید، اگه دوست داشته باشید میتونید برید تو جی اس ام ببینید، قشنگ زوم بکنید و یه بررسی داشته باشید. بریم سراغ پورتره ها. پورترها واقعا عکسای خوبیه. واقعا توی شرایط نوری اوکی عکسای به شدت درجه یکی رو میتونید بگیرید، سایه ها، شادوها و بوکه خیلی خوشگلی رو میتونید داشته باشین. جزئیات اگه زوم بکنید موها رو قشنگ اوکی میکنه. آره نه جدا میکنه از بک‌گراند. درسته یه سری جاهای گیجای ریزی میزنه و از بک‌گراند سوچه رو نور است. جدا نمیکنه. آره نور کم باشه. و این هم کاملا طبیعیه چون شما دارید با یه دریچه لنز اینقدی عکس برداری میکنید. از مثل دوربین نمیتونید انتظار داشته باشید. فیلم برداری همچنان اوکیه و درجه یکه. و نکته بعدی که بخوایم راجع به دوربین بگیم عکس برداری سلفیشه. عکس برداری سلفی هم اوکیه، نمیتونیم ایرادی ازش بگیریم. واقعا همون اسپیسچاره. آره همون اسپیسچاره، هیچ تفاوتی نمیکنه. ارتقای عجیب و غریبی ما اینجا نداشتیم. فقط توی همون لنز مین بود و عدد الکی که رفته بود بالا و شارپنس بهتری که توی خروجی کلی میتونیم داشته باشیم. بریم سراغ پردازنده. آره. پردازنده‌ای که ما اینجا اسنپ دراگون 8 الایت رو داریم فور گلکسی. آره واقعا فور گلکسی، چون یه کلاک تقریبا 10 صدمی بهتری داره. 10 تا 15 صدمی بهتری رو داره، برای گلکسی ساخته شده. و توی گیم واقعا راضیتون میکنه. یعنی FPS پایداری رو دارید، بازی‌ها روی بالاترین کیفیت میتونید اجرا بکنید و هیچ مشکلی نداره. اما توی عملکرد، توی رابط کاربری گاهی اوقات گیج میزنه. توی سویچ کردن منو، همزمان باز کردن یه سری اپ ها، اینو میتونیم بگیم اوکیه یا اوکی نیست. با آپدیت اوکی میشه نیست. وقتی یه گوشی پرچم داره تازه اومده واقعا اصلا اوکی نیست. بعدم این عمل کردی که الان ما توی گیم داریم، درسته که الایت فور گلکسیه ولی خود الایت معمولی عمل کرده بهتری داشته توی دراز مدت. بله. شما نیم ساعت که با این گوشی بازی میکنی قشنگ 50% عملکرد گوشی میاد پایین و این واقعا افتضاحه. 50% خیلیه. بله. واقعا ضرره دیگه. آقا شما 120 میلیون میخوای هزینه بکنی واسه یه گوشی، یه چیز کامل میخوای. قشنگ با 70 80 تومن اگه مثلا بخوای دقیقاً گیم بزنی میتونی بری زتی بگیری عشق و حال بکنی باش. چیز عجیب غریبی دیگه ما راجع به سی پی یوش نداریم و یه مقدار هم گوشی داغ میکنه. آره. اونایی که استفاده کردن از اسنپ دراگون 8 الایت گفتن که توی دراز مدت یه مقداری دمای گوشی بالا میره و خب توی دراز مدت رو عمل کرده بقیه سخت افزار هم تاثیرگذاره. گرما مرگ گوشیه. ببین یه مقایسه ریزی هم بکنیم با بقیه گوشی‌ها. این سی پی یو واقعا قوی ترین سی پی یو توی اندرویدیاس و توی همه لحاظ، همه نظر از بقیه گوشی‌ها سرتره و همون اسنپ الایت معمولی واقعا سرتره و همون چیزی که امیر گفت یه مقداری قوی تره. و بریم یه آماری داشته باشیم آقا، ببینیم به این چه ورژن 6 چه امتیازی داده. S25 اولترا رو توی مولتی کور، یعنی عملکرد چند هسته‌ای، از همه گوشی‌ها و رقباش بالاتر گذاشته. رقبایی که داره دیگه وان پلاس 13 و اوپو فایند X8 پرو و ویوو X200 پرو هن که این دوتا آره و شما هم دارید حالا تصاویرشو می‌بینید و اسکور خیلی بهتری رو داره و با هولوش اختلاف 600 تایی نسبت به وان پلاس 13 عملکرد بهتری رو توی چند هسته‌ای داشته. اما توی تک هسته‌ای می‌بینیم وان پلاس 13 یه ذره بهتر عمل کرده که میتونیم قشنگ چشم پوشی بکنیم، چون خیلی چیزهای دیگر رو که در نظر بگیریم مثل بازار گوشی، مثل ارزم به حضورتون برند خود گوشی، اینا رو که در نظر بگیریم میتونیم چشم پوشی بکنیم این اختلاف جزئی رو. انتوتو که بخوایم بررسی بکنیم میبینیم نه، انتوتو دایمنسیتی 9400 و بهای بیشتری داده و اختلاف هولوش 500,000 تایی. درسته
آره توی تک هسته‌ای. توی چند هسته‌ای هم باز به همین صورت جای اوپو فایند X8 پرو و وان پلاس 13 عوض شده، باز هم با اختلاف 500,000 تایی S25 اولترا پایین‌تره که من حس می‌کنم به خاطر همون داستان کنترل دماشه که دمای گوشی بالاتر میره. چیزی که هست یه مقایسه ریزم بکنیم با 16 پرو مکس و A18 پرو، واقعا قوی تر از اونه، ولی توی چند هسته‌ای، توی تک هسته‌ای هولوش نزدیک 15% ضعیف تره. بله و این اپل تک بهتر عمل می‌کنه. هسته‌ای بخوام یه جورایی بگم متوجه بشید سر یه سری برنامه‌های خاص، سر اینکه آقا اصلا دیگه رو هیچ جا لگ نمیزنه، اینجا خودشو مشخص میکنه. توی چند هسته‌ای نه، میگه آقا مثلا داره بازی میکنه، همه چی گرافیک و همه چی اینا رو در نظر میگیره، اون یه جورایی میشه چند هسته‌ای و خب عملکرد بهتری داره. ولی توی تک هسته‌ای واقعا خیلی مهم‌تره. بریم سراغ بخش آخر، بخشی که هم ببینیم که آقا کلا این گوشی چه نقاط ضعف و چه نقاط قوتی داره. همین ویدیو رو ببینید شما از افتادنش. گوشی داره میفته، واقعا اونجوری چیزی که باید باشه روی خیلی از گوشی اتفاق میفته برای این گوشی اتفاق نمیفته. از بغل، از جلو، از پشت که میندازه، واقعا یه خط و خش خیلی جزئی و یه ضربه های خیلی جزئی روی این گوشی میخوره و همون چیزی که خود آرمور 2 گفته بود برای این گوشی تا 2 متر اوکیه و مشکلی برای این گوشی پیش نمیاد، دقیق و کاملا درسته. و محافظ لنزاش هم کار میکنه. آره خیلی خوب کار میکنه. محافظ لنزاش هم کار میکنه. سامسونگ یه چیزی من بگم خارج از اینا، وقتی گوشی رو باز میکنین، کلا دم و تشکیلاتش رو باز میکنی، سامسونگ خیلی رو این کار کرده که گوشی سبک باشه و حتی چسبی که برای باتری بوده کلا جنسش رو عوض کرده. اینم یه نکته خیلی خیلی چیزی بود که اینجا مونده بود گفتم بگم. دمت گرم. یه سری دیگه جنبندی نهایی رم بخوایم بکنیم، یکی از نکات مثبت نسبت به نسل قبلی خودش طراحی ظاهری خیلی بهتر و وزن سبکترشه و خوش دست‌تر بودنشه و عرضم به حضورتون نکته بعدی که هست اینه که وان یو 7 خیلی رابط کاربری بهتری شده و توی عملکرد خیلی بهتره. همون فست شارژی که بوده نقطه قوتش هست، چون هنوز ظرفیت 5000 و سرعت شارژ اوکی رو داره و پایداری باتری خوبی هم نسبت به رقباش داره. و نکات منفیش هم بخوایم بگیم، IP68 که دیگه باید بره بالاتر، اسپنیه که دیگه اون اتصال بین اسپن و گوشی رو ما نداریم، ریموت شاتر رو دیگه نداریم، خود همون ظرفیت باتری که گفتیم نقطه قوت نقطه ضعفش هم میتونه باشه چون ظرفیت پایینتره و تراکم رنگی پایینتر نسبت به رقبای خودش و عرضم به حضورتون نبودن دالبی ویژن توی صفحه نمایش S25 اولترا که همچنان داریم این مشکل رو. 4 ماه پیش ما یه ویدیو برای همین S25 درست کردیم و همون اول میگفتم آقا حس خوبی نسبت به این گوشی ندارم، همه چیز تکراریه، فقط و فقط طراحی لبه های تخت و سبک شدن، همین، واقعا هیچ فرق دیگه این گوشی نکرده و الان هم که با این CPU و با این افت عملکرد 50% بعد از این مدت خیلی کوتاه کار کردن، به نظرم خیلی خیلی باید ضعیف باشه و اونجوری که این گوشی باید خوب باشه نیست. این قاب دور لنزش هم واقعا به شدت یه نکته خیلی منفیه. همچنین داره پشتش. آره دیگه باید ببینیم آقا قیمتش دقیق چقدر میشه. الان فکر کنم اولش 120 تومن. نه یه مقدار اومد پایین فکر نمی‌کنم. نه 120 تومن. آره رو همون 120. ببینیم قیمتش چقدر میشینه بازم، ولی خب اگر رو همین رنج قیمت باشه اصلا استفاده بخرید مثل ماه مثل مرد ازش استفاده خیلی گزینه مناسب حال تریه. بکنید واقعا. خیلی دوستتون داریم، خیلی عاشقتونیم. اینم بود از بررسی دقیق S25 اولترا. حتما نظرتون راجع به این گوشی شما هم تو کامنت ها بنویسید که ما هم از شما یاد بگیریم. یه ویدیو خیلی خیلی خاصم در مورد وان یو آی و کلا قابلیت‌های هوش مصنوعی این گوشی اگر دوست داشته باشید براتون میسازیم و منتظرش باشید، چون واقعا اون دیگه یه دنیای خیلی عجیب و غریبیه، توی این ویدیو نمی‌گنجید و تایم ویدیو میرفت. خیلی دوستتون داریم، مراقب خودتون باشید. ممنون از تک تک حمایتاتون. لایک یادتون نره، حتما کامنت برام بذارید که حمایت بکنید و انرژی به ما بدید. سابسکرایب هم یادتون نره. دمتون گرم، مراقب خودتون باشید. خدا حافظ. خدا نگهدار.